به نام خدای مهربان. سلام. تو این ویدیو میخوام یکی از تجربه گرهایی که زحمت کشیده خیلی کامل تجربه خودش رو و شرح وضعیت خودش رو توی کامنت نوشته، میخوام تجربهش رو با شما در میون بذارم و تحلیلش کنم براتون و نکات خیلی جالبی داره، خصوصا برای افرادی که تجربه اولیه‌شون هست که میخوام انشالله براتون بازگوش کنم. و آقا علیرضای عزیز خیلی زحمت کشیده و کامل تجربیاتون نوشته، شرح حال خودش رو گفته و جوریه که واقعا میشه در موردش صحبت کرد. خیلی از موارد دوستان چیزایی که می‌نویسم چون اطلاعات کاملی نمی‌نویسن نمیشه که در واقع درست تحلیلش کرد، به خاطر همین متاسفانه نمیشه به اونها پرداخت. پس اگر خواست تجربیاتتون رو بنویسید که تحلیلش کنم، لطفا یه شرح وضعیت درست و خوب از خودتون بگید، تجربیاتتون هم کامل بگید و حس و احساستون هم توی اون تجربیات قشنگ بگید، باز بهتر. خب بریم سراغ این تجربه دوست عزیزمون. گفتن که سلام و درود خدمت استاد عزیزم. سلام، ممنونم. علیرضا هستم. یک سری سوال دارم که جوابی نداشتم براشون که در این موارد من رو راهنمایی کنید. مثلا هر وقت برون فکنی برام پیش اومده، دقیقاً جایی که دراز کشیدم و تلاش و تمرین میکنم هست و امکان جابجایی ندارم، فقط از اون زاویه میبینم و تجربهش میکنم. به خاطر اینه که هنوز کالبدت اون قدرت جدا شدن خوب و درست رو پیدا نکرده و اصطلاحاً نصف و نیمه بلند میشه. خب و یه چیز کاملا طبیعی، حالا با تمرین بیشتر، مدیتیشن بیشتر، کار کردن روی چاکراها، این قضیه درست میشه و کامل جدا میشه و آگاهی خود رو به دست میاری. چند سال پیش به ماورا علاقه‌مند شدم و شروع کردم به تحقیق و مطالعه و شروع به پاکسازی چاکراها کردم و اوایل جالب بود، چرخش انرژی در بدن رو حس میکردم و درک میکردم. من توی اون ویدیوی حرکت انرژی توی بدن فکر می‌کنم تو کانال هست 100%، بریم اون ویدیو نگاه کنید. خیلی هم مثلا میترسیدن چرخش انرژی تو بدنشون وقت اتفاق میفته، در صورتی یه چیز کاملا طبیعیه و نشونه اینه که داره چاکراها فعال میشه، داره بدن سیستم انرژی خودش رو پاکسازی میکنه و چیز خیلی خوبیه. و بعد مدتی احساس سبکی و حالت خلسه عمیق رو تجربه کردم و شروع شد به برونفکنی غیر ارادی. در واقع برونفکنی‌های غیر آگاهانش بعد از این تمرینات شروع شد، یعنی کالبدش یه مقدار تکامل بهتری پیدا کرد، انرژی بهتری پیدا کرد، یه ساختار بهتری پیدا کرد و تونست که برونفکنی غیر ارادی یا روی شفاف یا خواب آگاهانه داشته باشه. خب تقریبا اولین تجربه‌ام به این شکل بود که با تمرکز بر بین ابروها متوجه شدم دارم جلوم رو خیلی واضح میبینم، در صورتی که چشمام بسته بود و برای چند ثانیه روبروم رو با تعجب میدیدم و چشمام رو روی هم فشار میدادم و بعد یک حالت تعجب و کنجکاوی باعث شد این حالت بپره و بعد بلند شدم و رفتم آبی به صورتم بزنم که بین ابروهام رو در آینه روشن دیدم، انگار یه لامپ کوچیکی زیر پوستم بین دو ابرو روشن شده. خب ببین، گفتی که با تمرکز بین ابروهام متوجه شدم که چند ثانیه دارم روبروم رو میبینم. ببین ما وقتی تمرکز میکنیم، والا فرصت نشد من در مورد این موارد صحبت میکنم، وقتی روی ناحیه تمرکز میکنیم، مثلا روی چشم سوم، مثلا این ناحیه بالا، باعث تجمع انرژی تو اون ناحیه میشه. خب مثلا اگر روی این ناحیه تمرکز کنی، چاکرای قلب، باعث تجمع انرژی تو ناحیه چاکرای قلب میشه و حتی احساس میکنی کم کم گردش و حرکت انرژی رو. متوجه شدی؟ و به خاطر تمرکزت و اون انرژی های اولیه‌ای که داشت چاکرا میگرفت، باعث شد که این تجربه خاص رو داشته باشه و یه جور یک اعلام
فعال شدن اولیه بود برات، متوجه شدی؟ خیلی براشون پیش میاد، حالا هر کسی یه جور. و تو با چشم بسته تونستی رو به روت رو ببینی. این حالت قطعا پایدار نیست چون مال لولای بالاست، ولی تو مراحل اولیه تجربه‌های کوچولویی از هر چیز خواهی داشت تا یه آشنایی بهتری با چاکرات پیدا بکنی. و فکر کنم حتی به این حالت لامپی که یه اسمی یه جایی شنیده بودم در موردش، ولی الان یادم نیست. ولی دقیقا همین تجربه رو یه بنده خدایی فکر کنم داشت و اونم همین توی مراحل اولیه‌اش بود و چیز اوکیه. و یه حالا تجربه اولی. بعد اینکه پریده به خاطر اینکه خب ذهن تو فعال کردی، سطح انرژی اومده پایین و وقتی سطح انرژی اومد پایین، ناخودآگاه اون حالت خاص دید چشم سوم هم غیر فعال شد. اگر مثلا تو فکر فرو نمی رفتی یا خیلی تعجب نمی کردی، ممکن بود لحظات بیشتری هم بمونه تا اینکه مثلا این مقدار ذهنت مشغول بشه یا فکرت بره جای دیگه میپرید. دومین تجربه‌ام یکم برام عجیب و ترسناک بود. به این شکل بود توی جای همیشگیم شروع به تمرین کردم که متوجه یک سایه واضح سیاه در قد و قواره انسان در سکنج بالای اتاق شدم. یه سایه واضح سیاه در قد و قواره انسان سکنج بالای اتاق شدم که 4 دست و پا در اون کنج هست و به من خیره است. بعد از دیدنش برای آروم کردن خودم روم رو برگردوندم به سمت دیگه اتاق که اونجا هم یک سایه سیاه شبیه به یک انسان ایستاده در کنار درب ورودی خونه دیدم که احساس خیلی خوبی بهش داشتم و حس کردم اون موجود باعث می شده که موجود در سکنج سمت من نیاد و همچنین بذاریم جو بخونم راحته. حس کردم سمت من نیاد و همچنین چند روز بعد اون موجود که کنار درب ورودی بود یک بار با آشفتگی که داشت من رو از خواب نیمه شب بیدار کرد و قبلش در حالت خواب و بیداری به هم گفت سریع بیدار شو. و برای یکی از دوستان خودم که انسان درست و خوبی هست و اون میشناخت آیت الکرسی بخون و بفرست براش. یه خورده عجیبه. ببین اون سیاه اولیه که دیدی سکنج اتاقت بود، خب احتمالاً عمار مکانت بود. خب این موقع مثلا با تعجب نگاه میکنم، مثلا شما داری برون فکنی میخوای بکنی، چون تا حالا همچین چیزی رو انجام نمیدادین، یه گوشه وای میسن نگاه میکنن. کاری هم بود ندارم، آزاری هم برای مشکلی به وجود نمیارم. خب خصوصا حالا سن پایین تراشون اینجوری هم مثلا یه وای میسن با تعجب نگاه میکنن این رو مثلا برون فکنی میکنن که تا حالا همچین کاری نمیکرد. براشون مقدار عجیبه و کاری باید ندارن. اگر چون فکر میکنم که مثلا اهل طلسم و این حرفا نبودی، پس چنی بهت وصل نباشه احتمالا و مشکلی نداشته باشی و پس احتمالا اون احتمال بالایی هست که اون عمار مکانت بوده باشه. ولی خب بازم حالا خیلی اطلاعات کاملتر نداری. بعد گفتی که یه موجود دیگه دیدم که اونم سایه سیاه داشت. موجودات نورانی یا خوب سایه سیاه ندارن. خب احتمالا جز خنثی ها بوده. خب و اینم بهتون بگم هر موجود تاریکی هم دوستان به هیچ عنوان دیدی نباید با تاریکی در بیفتید ها. تاریکی رو باید بپذیریم. وظیفه انسانی ما توی ماورا اینه که تاریکی رو بپذیریم. و زمانی که بهمون حمله نکرده، کاری با اون نداره، نباید نابودش کنیم، نباید باش بدرفتاری کنیم، نباید نمیدونم از خانه بیرونش کنیم. کاری با ما نداره. اونم هست. مثل اینه که یه آدم دروغگو هم هست، آدم خوب هم هست. و مثلا آدم دروغگو رو از جامعه مثلا حذفش می‌کنیم، نمیدونم می‌کشینش، نه. پس اونم هست. اونم باید بپذیریم. خیلی حواستون باشه که بیخودی درگیر نشید، چون گناه داره و باعث میشه که حتی برای برون فکنی تو مشکل پیش بیاد. خب پس اون موجود سیاه پس احتمالاً یا خنثی بوده یا جز همون تاریکی ها بوده یا جز عمار مکان خونتون بوده. گفته که یکی از دوستان خوبم
و در خطره. یه باری گذاشته بخونم گفته که من مانیتور دو تیکه میشه اینجا. انسان درست خوبی است اون میشه آیت الکرسی بخون و بفرست براش، انگار که در خطر هست و من بیدار شدم و انجام دادم. آها، نوشته که گفتی که قبلش در حالت خواب بیداری به هم گفت سریع بیدار شو و برای یکی از دوستان خودم که انسان درست و خوبی هست که اون میشناخت آیت الکرسی بخون و بفرست براش، انگار که در خطر هست و من بیدار شدم و انجام دادم. ببین نمیشه واقعا بهش خیلی اعتماد کرد، خب چون سایه سیاه دیدی. اگر مثلا سایه سفید میدیدی یا مثلا بخار آب شکل میدیدی باز بیشتر میتونستی بهش اعتماد کنی. ولی موقعی که آیت الکرسی داشتی میخوندی اون کجا بود؟ خب اگر حسش میکردی اطرافت، خب باز یه احتمال بیشتری میدادم که خیلی مشکلی نداشته باشه با این دست از انرژی ها. ولی اون گفتی که بیدار شدم و براش خوندم. شاید هم مثلا یک چنینی بود که حالا تو خونتون هست یا مهمان انبار مکانتون بوده یا یه خطایی از قبل کرده باشه که احتمال این رو کم میدم. اینا میتونه باشه ولی خیلی طرف قابل اطمینان نیست و مراقب باش کاری که انجام میدی اینجوری نباشه که بعدن ازت سوء استفاده کنه، چون یه بار ممکنه با آیت الکرسی بیاد دفعه بعد یه چیزای دیگه بخواد ازت. اینا هست، خلاصا مراقب باش. ولی تا اینجا چیز اتفاق بعدی برات نیفتاده و همه چی کاملا طبیعی و اوکی و نرماله و پیش میاد. داره اونام بالاخره حتی اگر وضعشون تاریکی باشن خب میدونم مثلا اون انسان اوکی اگر آیت الکرسی براش بخونه از اون خطر دور میشه. خب یا حتی میدونم مثلا تاریکی به اون وصله، اگر برای مشکلی پیش بیاد، برای این مشکلی پیش میاد از تو مثلا کمک میخواد که مثلا آیت الکرسی بخونی که اون خطر ازش دفع بشه. نمیتونم در مورد ماهیت اون بهت چیزی بگم ولی اینجوری نیستش که یعنی اینجوری خیلی اطلاعات کاملی ندادی تو این زمینه که بخوام در مورد ماهیت اون قضاوت کنم. ولی از اون سایه سیاه احتمالش میدم یا جزء تاریکی باشه یا جزء خنثی ها باشه. خب گفتین که سومین تجربه هم باز با همین موجود بود. وقتی خواب بودم احساس کردم که اون من رو در حالت برون فکنی میاره. من هیچ وقت چهره یا بدنش رو ندیدم ولی به محض دیدن سایه‌اش متوجه میشدم که اون هست. یک بار اون با یک خانم کنار من اومدن و خودشون رو معرفی کردن و اون خانم هم فقط صحبت میکرد. اسامیشون هم از اسامی رایج شیعیان بود و مکالمه و معارفه داشتم و رفتم و دیگه هم ندیدمشون. این تجربه مال تقریبا 2 سال پیش هست. یعنی یه خانم آورده پیش تو، برای چی باید آخه مثلا یه خانم بیاره به تو معرفی کنه؟ نگفتی که آیا قبلا حرکت های احضار جن اینایی انجام دادی یا نه، یا عقیقه برای خودت زدی یا نه؟ اینا رو حتما دوستان دیگه بگن توی تجربیاتشون. یک بار هم در خواب تونستم بر کالبدم در خواب تسلط پیدا کنم و خوابم رو تبدیل کردم به برون فکنی که در شهری قدم میزدم که مردمانش در روی پلی بر روی رودخونه قدم میزدن و یک آب و هوای خیلی خیلی مطبوعی داشتن. خنکی و نسیم بهاری رو میتونستم حس کنم و از همه جالبتر این بود بین مردمشون موجوداتی عجیبی بودن. مثلا یک انسان رو تصور کنید در حال قدم زدن هست ولی با همین ظاهر مدرن ما، ولی صورت گربه داشته و در کنار دوستان انسانی خیلی عادی قدم میزنه. آره توی لایه‌های ماورایی اینجوری هم و به خاطر اجدادش اون موجود خوب اون حالت صورت گربه‌ای خودش رو حفظ کرده ولی خوب انرژیش با بقیه اوکیه. خاطر همین مثلا میره با اون تو شهر اونا هست، با اونا رفاقت میکنه و مشکلی از این بابت نیستش. حالا تو شهر قدم زدی و این چیزها رو دیدی، حالا یکی از راه‌ها رفته بودی دیگه. و یکی از آخرین تجربیاتم مال چند ماه پیش اینه که یک دوستی رو در یوتیوب دنبال میکردم که ادعای دانش ماورا داشت و مثل شما یک سری اطلاعات میداد که برام جالب شد و من خوب میدونستم که ایشون اذن قدم نداره و تجربی هست و ادعا داشت که بدون استاد خودش خیلی چیزا رو یاد گرفته.
بعد دیدم دوره آموزش ماورا داره، با پول زیاد میگذاره و ادعا داره که از ماورا خیلی اطلاعات بهمون میده و یک بار هم دوره رو نظری کرد و گفت که با هر مقدار پرداختی خودتون این دوره رو میتونید بیایید و من هم با پرداخت 100,000 تومان باعث شدم که ببینم چی آموزش میده، که متوجه شدم مقدمات دعانویسی رو با مباحث ماورایی ادغام کرده، که بلافاصله متوجه شدم اینجا دونه پاشیده بودم برای دعانویس کردن ملت. بعد از 10 یا 12 جلسه آموزش صوتیش رو دیگه گوش نکردم که شبش برون فکنی بهم دست داد و در جایی که خواب بودم یکی از کالبدم بودم و در کنارم یک موجود شبیه به انسان ولی چهرهش رو خوب ندیدم. 40 الی 60 سانتی تمام سبز رنگ بود. این از این مدل زیاده که به هم با غرور میگفت که تو انتخاب شدی که قلم بزنی. به به. که من بهش گفتم من علاقه‌ای به قلم زدن ندارم و نمیزنم، که خوب با تعجب نگاهم کرد و نمیدونست چی بگه که یک صدای خیلی عصبانی در سرم در همون حالت برون فکنی شروع کرد با ناراحتی من رو امر و نهی یا بازخواست که چرا نمیخوای قدم بزنی، برای چی قبول نمیکنی و چیزای دیگه. من حس کردم آلفای اون موجود سبز رنگ هست. آلفای موجود سبز رنگ؟ نه. ببین خب دیگه خود متوجه شدی داستان چی بوده. این آقا مثلا فیلم که عالم ماورایی مثلا دعانویسی و از این داستان هست و ایشون خب در واقع آموزش دعانویسی میخواسته بده و حالا اون دورهش هم که شرکت کردی و اینا. بعد خب موجوداتی که معمولا اطراف این افراد هستن خیلی پیگیرن، یعنی دنبال جذب آدمای جدید، نیروهای جدیدن. خب و اون تجربه‌ای که به دست اون موجود اومده گفته اون خودش جز اجنه هایی بود که با اون چجوری میگن با اون عوامل اصلی اون دعا در ارتباطه، این داشت براشون یه جورایی یار جمع میکرد. خب و اون حالتی که دیدی گفته که تو انتخاب شدی و نمیدونم از این حرفا نماش دروغ بوده، به داشته گولت میزده و گفتم فکر میکنم یه توی این وادی ها بودی. ببین نشون داره میده داستان یه توی همچین وادیایی بودی، یه علاقمندی نشون دادی که اون موارد سایه های قبلی رو هم دیدی، چون توی حالت عادی چون خیلی باید تونسته نزدیک بشه میگم نگفتی حالا مثلا کامل چجوری بوده، خب شاید نمیشد مثلا بگی اینجا و اومدی گفتی که آره همین که صداش رو برد بالا من هم با خونسردی شروع کردم با خوندن آیت الکرسی کار بودم اظهار کنم که هم صدای اوقات شد و هم اون موجود شد. اون اصلا حرفش هم چرت بود که تو انتخاب شدی یا نمیدونم از این حرفا و خدا شکر خوبم متوجه شده و من به خوابم ادامه دادم. فرداش هم پیام دادم به اون به اصطلاح استاد و بهش گفتم روی دورت یا طلسم هست خود خبر نداری و یا تحت نظر گرفتن شاگرداتو. کاملا درست هست، آفرین، تحت نظر گرفت و دنبال کننده‌هات رو میرن سراغشون. کیس کردم براش مهم نیست یا فکر میکنه من دروغ میگم. در کل این بخشی از تجربیاتم بود. امیدوارم ببخشید من رو که وقتی گرامی خودتون و دنبال کننده‌هاتون رو گرفتم، خواهی که با شما و همه دنبال کننده‌هاتون و همچنین دوستدارانتون یا علی انشالله که سلامت بشه آقای رضایی گل و تجربیات اولیت حالا جالب بود و خدا شکر متوجه بودی، چون خیلی ها وقتی میرن تو این فاز میرفتی سراغ دعانویسی اینا کلا میبردنت یه وادی که دیگه سخت میشد برات گردونن و خدا رو شکر خداوند هواتو داشت و خودت هم هوشیار بودی و به نظرم چون داری کم کم وارد این وادی ها میشی اگر که عقیقه‌ای نزدی من احساس یه ذره خطر دارم در موردت. خب عقیقه نزدی به نظرم هم بزن، حرم امام رضا عقیقه میزنم و خونتون هم یه مقدار پاکسازی کن. خونتون اون موجودات خیلی چیزای ضد و نقیض میگرفتم ازشون، خیلی مراقبشون باش، نیت بدی نداشته باش. گفتم باشون درگیر نشو توی برون فکر، این چیزا طبیعیه میبینی
موجودات میبینی، میری تو لایه هموار مکان ممکنه مثلا یه 4 تا دختر بچه ببینی، نمیدونم هزار تا چیز ممکنه ببینی. خب درگیر باش، نمیخواد قصد نابودی نداشته باش و اگر هم موجودی دیدی خیلی آروم ازش بپرسی چرا اینجایی، یا چیزی میخوای بگی، با صلح باش برخورد کن و اونم همجوری باید برخورد بکنن. و نمیتونم بگم اون با موجود نورانی و مطمئنی در ارتباط بودی، پس در این مورد حتما خیلی حواست بهشون باشه و خیلی خوب شد که از اون اصلا به نظر من از روی اون گروه بیا بیرون، گروهی که حالا اون آقای استاد مثلا ایجاد کرده بود که همه رو جمع کرده و در نهایت بخواد دعانیست بکنم. از اونجا اصلا کلا بیا بیرون، چون همونطور که خودت درست اصلا اون کلا خودش زندگیش همه چیش تحت نظره، چون داره اصلا تبلیغ دعانویسی میکنه. ببین من خدا خیلی تو این مشکل رفته. حالا اگر بهش دسترسی داشتی بهش بگو که یه بار بهش بگی بد نیست، به عنوان مثلا توصیه برادرانه بهش بگی این راهی شما دارین دیگه اشتباه، هیچ لزومی نداره. شما اگر مثلا بخواید چشم سوم فعال بشه یا بومفکنی داشته باشی، نمیدونم این مسائل رو با دعانویسی قاطی بکنی. و این مسائل چیزی دیگه است، طلسم نویسیه. طلسم زدن کار درستی نیست. انسان از دایره ایمان الهی خارج میشه با این حرکت ها. حالا هر توجیهی بخوای برای خودت بیاری، بهتر این کار رو نکنی، به اونم بگی که یعنی بهتر بهش بگو که بهتر این کار رو انجام ندی و ادامه ندی. حالا که هرچی بخونشش بود دیگه با خودش دیگه، به اونش به شما نمیشه گفت، سواتی داره. و تجربیات اولیت دیگه، اون برون فکنی هم که رفتی، حالا از این رفتی مثلا دیدی تو شهری که یه سری از صورتشون گربه بوده، عجله کلا اینجوری هم. حالا یه جایی میری مثلا نگهبانای شهر هستن صورتشون شبیه گرگ یا با ظاهر انسانی، یا جا میری مثلا صورتشون شبیه روباهه هست به هر حال، یا مثلا این پاشون شبیه شیره، نمیدونم یه چیزی از صورتشون شبیه شیره، چیزای عجب غریب زیاده تو عالم ماورا و برای خودشون خیلی عادیه. شاید برای من و تو عجیب باشه ولی برای خودشون طبیعی و عادیه و اوکی، مشکلی هم وجود ندارن دیگه. حرف خاصی نیست ولی تجربه قشنگ بود. حالا امیدوارم که برای بقیه دوستانم انگیزه بشه که تمریناتشون رو انجام بدن روی پاکسازی چاکرا، اصلاح نفسشون، اصلاح خلقیاتشون، اصلاح درونیاتشون، اصلاح واکنش هاشون کار کنن، قلبشون رو بیشتر پر از عشق کنن، پر از مهربانی کنن و ذهنشون رو آرومتر کنن، مدیتیشن داشته باشن، روی چاکراشون کار کنن. به مرور تجربهشون بیشتر میشه و انشالله میتونن پیشرفت بهتری داشته باشن. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی، 100 دفتر نشاید گفت، از فل حال مشتاق. ممنون میشم دوستان اگر تجربه ای دارید تو این زمینه ها میخواید مطرح بکنید با اطلاعات کامل باشه که بشه یه ویدیو از روش درست کرد. ممنونم، سلامت باشید.